ببین دوست من، این ویدیو به شدت مهمه. اگه تا آخرش ببینی ضرر نمی‌کنی، چون تو بخش اول با سند و مدرک بهت میگم چرا این دو تا ارز به شدت پرسود و به سبد خودمون اضافه کردیم، یعنی دلیل دارم براش. بخش دومم پدرام از آکادمی ترید آموز از نظر تکنیکالی بهترین نواحی برای خرید فروش این ارزها رو تحلیل میکنه. پس تا آخرش بمون با ما. همین. امیدوارم آماده باشید بچه‌ها. به دومین ویدیو معرفی ارزهای مستعد رشد آل سیزن 2025 خوش اومدید. قراره که تو این ویدیو بازم با همکاری کانال کریپتورافتو بهتون دو تا ارز معرفی بکنیم که میتونن تا اندازه 10 برابر خودشون رشد بکنن. واقعا عالی شرایطشون، اما داخل پرانتز در نظر داشته باشید که سرمایه‌گذاری توی ارزهای دیجیتال همیشه با ریسک همراه بوده و شما باید به صلاح دید خودتون این کار رو انجام بدید و این ویدیوها و معرفی این ارزها صرفا نظر شخصی تیم ما و تیم کریپتورافتوه و شما باید با در نظر داشتن ریسکی که داخل مارکت کریپتو هست اقدام به سرمایه گذاری کنید. ادامه ویدیو رو ببینید. اول کانال کریپتورافتو بیسیک و فاندامنتال این ارزها رو بررسی میکنه و بعد من روی چارت بهترین نقاط ورودی و نقاط خروجی که از این ارزها میشه به دست آورد رو بهتون نشون میدم. موفق باشید. درود، امیدوارم فاندامنتال زندگیتون همیشه رو به رشد باشه. خلاصه و سریع بخش اول بهتون میگم این دو تا ارز چقدر میتونه قیمتشون رشد کنه. در ادامه هم دلیل انتخابشون رو میگم. اولین ارزی که بررسی میکنیم ارز ایوکسه و اما با این تعداد ارز در گردش چقدر میتونه رشد بکنه. 409 میلیون اولانچ وارد بازار شده. میریم تو قسمت کریپتوکارنسیز، هیستوریکال اسنپ شات و آلت سیزن قبلی رو بررسی میکنیم. اینجا باید ارزی رو پیدا بکنیم که سرکیولیتینگ سپلایش تقریبا نزدیک به سرکیولیتینگ سپلای اولانچ باشه. تو لیست ارزهای برتر مارکت سرکیولیتینگ سپلای سولانا تقریبا به اندازه سرکیولیتینگ سپلای اولانچه. با 480 میلیون سولانا به تازگی تونست به قیمت 256 دلار برسه. از اونجایی که تعداد اولانچ از 480 میلیون هم کمتره، پس میتونیم نتیجه بگیریم که این پتانسیل رشد داره که اولانچ بخواد قیمتش به 250 دلار برسه. در نتیجه تارگت مدیوم ریسکی که برای اولانچ در نظر میگیریم 250 دلاره. 250 دلار تقسیم بر قیمت فعلی اولانچ یعنی 36 دلار مساویه. پس اولانچ برای تارگت مدیوم ریسکش میتونه 7 برابر بشه قیمتش. از اونجایی که اولانچ توکن به شدت کاربردی و محبوبیه، پتانسیل رشد بیشتر از اینا هم برای های ریسکش میتونیم در نظر بگیریم که تو بلند مدت میتونه بهش دست پیدا بکنه. از نظر تکنیکالی بر اساس فیبوناچی 1.618 برای مدیوم ریسکش تارگت حدوداً 230 دلاری در نظر میگیرم که تو روش قبلی هم حدوداً همین عدد رو به دست آوردیم و برای تارگت های ریسکش هم حدوداً 370 دلار رو در نظر میگیرم. با تمام بررسی‌هایی که داشتیم و از اونجایی که سازنده این ارز تو بازار نفوذ زیادی داره، احتمالش هست که اولانچ بخواد به تارگت مدیوم ریسک و های ریسکش برسه. نکات مهمی که در مورد اولانچ وجود داره اینه که ماکسیمم ساپلایش مشخصه، عرضه در گردشش زیاد نیست، یعنی با توجه به اینکه تقاضا برای این ارز تو بازار زیاده، پتانسیل رشد خیلی زیادی میتونه داشته باشه. و برای اینکه بخوایم بررسیش بکنیم ببینیم از نظر مارکت کپ چقدر میتونه بزرگ شه، تعداد اولانچی که به بازار عرضه شده رو ضرب در قیمت 250 دلار میکنیم مساویه. در این صورت مارکت کپش میشه 102 میلیارد. احتمالش هست که اولانچ در آل سیزن بتونه به چنین مارکت کپی یعنی 102 میلیارد برسه. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. حالا بریم سراغ دلایل انتخاب این ارز. وارد سایت کریپتو رنک میشیم. از این قسمت فاندن بکرز میبینیم که 37 تا کمپانی روی این ارز سرمایه گذاری کردن. تو قسمت فاند ریزینگ میریم. تو این قسمت میتونید ببینید که کمپانی‌های زیادی روی این ارز سرمایه گذاری کردن. مبلغ 570 میلیون هم روی این ارز سرمایه گذاری شده که مبلغ قابل توجهیه. از نظر توکنامیکس هم شرایط خوبیه. 10% از این ارز فقط دست تیمشه. اینکه تمام توکنای این ارز دست سازنده هاش نیست امتیاز خوبی براش حساب میشه. 50% این ارز هم که پاداش استیکینگه. پس توی این بخش امتیاز خوبی میشه. تو این قسمت هم تیمشون رو بررسی میکنیم. افراد تیمشون رو میبینید. از این قسمت هم اگه بخوایم سازنده این توکن رو پیگیری کنیم وارد اکانت سوشال ایکسش میشیم. رسانه بزرگی داره. از این قسمت هم میتونیم ببینیم که کدوم یکی از بزرگای بازار فالوش کردن. اینجا هم چند تا از بزرگای بازار رو داریم میبینیم که سازنده اولانچ رو دنبال میکنن. ویتالیک بوترین سازنده اتریوم، آنتونی پامپلیانو، بنیامین سازنده EGLD، جاستین سان سازنده ترون، CZ مدیر بزرگترین صرافی دنیا و تعداد زیادی از ارزهای برتر مارکت سازنده اولانچ رو فالو کردن.
در نتیجه اعتبار زیادی توی بازار داره. وارد سایت کوین مارکت کپ میشیم. 1 میلیون نفر این ارز تو واچ لیست خودشون قرار دادن، یعنی از محبوبیت زیادی برخورداره. از اونجایی که ماکسیمم ساپلایش فقط 715 میلیونه، میتونیم نتیجه گیری کنیم که پتانسیل رشد خیلی زیادی داره این ارز، به خاطر اینکه بیشترین تعداد توکنی که قراره به بازار عرضه بکنه تعداد زیادی نیست و از اونجایی که تقاضا براش زیاده، پتانسیل رشد زیادی میتونه داشته باشه. از نظر تورمی همونطور که میبینید شیب بسیار کمی داره، یعنی تورمی خیلی کمی داره. پس از این قسمت هم امتیاز خوبی کسب میکنه. اولانچ توکن به شدت کاربردی حساب میشه که در زمینه دیفای و اسمارت کانترکت فعالیت میکنه. ارز لایه 1 حساب میشه. توی روز پالیچین، دراگون فلای از کمپانیای بزرگی هستن که روی این ارز سرمایه‌گذاری کردن. کامیونیتی خیلی بزرگی داره. از این قسمت میتونیم بررسی کنیم که بزرگان مارکت این ارز رو فالو کردن. تعداد زیادی از پروژه‌های برتر مارکت و همچنین افراد معروفی که تو مارکت فعالیت میکنن با این ارز همکاری دارن. پس از این بابت هم امتیاز خیلی خوبی کسب میکنه. تعداد زیادی ولیدیترز داره و امتیاز خیلی خوبی براش حساب میشه. توتال ولیو لاکت اولانچ حدود 1 میلیارده. از این قسمت هم امتیاز خیلی خوبی کسب میکنه. توکن بعدی که به شدت میتونه پرسود باشه توکن صرافی پنکیک سواپه. و اما قیمت پنکیک سواپ چقدر میتونه رشد بکنه؟ با توجه به تعداد توکنی که در حال حاضر تو بازار داره، حدوداً 300 میلیون کیک وارد بازار شده. حالا ما باید ارزی رو پیدا بکنیم که تقریباً به این اندازه سرکیولیتینگ سپلای داشته باشه. تو قسمت هیستوریکال اسنپ شات آلت سیزن قبلی رو بررسی می‌کنیم. تو آلت سیزن قبلی لونا و اولانچ سرکیولیتینگ سپلایشون تقریبا نزدیک به سرکیولیتینگ سپلای ارز کیک بوده. در نتیجه با میانگین گرفتن از این دوتا ارز میتونیم پتانسیل رشد ارز کیک رو به دست بیاریم. اگه ارز کیک رو در آلت سیزن قبلی بررسی بکنیم میبینیم که با 242 میلیون ارز کیک تونسته بود به سقف قیمتی $44 برسه. تو آلت سیزن قبلی 242 میلیون کیک تو بازار وجود داشته. این عدد در حال حاضر رسیده به 291 میلیون. پس از نظر تورمی میتونیم بگیم که شرایط خوبی داره و تعدادش خیلی زیاد نشده. در نتیجه با توجه به اینکه ارز کیک امتیازات خیلی خوبی کسب کرد، احتمالش هست که به اولتایم های خودش یعنی $44 برسه. در این صورت 44 تقسیم بر قیمت فعلی توکن کیک یعنی $2.5 مساویه. در این صورت برای تارگت مدیوم ریسکش ارز کیک میتونه 17 برابر بشه. برای اینکه ببینیم چه مارکت کپی پیدا میکنه، سرکیولیتینگ سپلای رو ضرب در قیمت $44 میکنیم. مارکت کپ 12 میلیاردی پیدا میکنه. از اونجایی که تورم خیلی زیادی نداشته، احتمالش هست که پنکیک سواپ بتونه به این مارکت کپ برسه. از اونجایی که بزرگترین رقیب پنکیک سواپ یونی سواپه و مارکت کپ 8 میلیاردی داره، اگه مارکت کپ پنکیک سواپ بخواد به مارکت کپ یونی سواپ نزدیک بشه یعنی 8 میلیارد تقسیم بر مارکت کپ فعلی پنکیک سواپ یعنی 760 میلیون، در نتیجه پنکیک سواپ برای تارگت مدیوم ریسکش میتونه 10 برابر بشه. از نظر تکنیکالی هم همونطور که میبینید تقریبا کف قیمت خودش قرار گرفته و پتانسیل رشد خیلی خوبی داره. از نظر فیبوناچی هم اگر بخوایم بررسیش بکنیم برای تارگت های ریسکش، فیبوناچی 1.618 رو در نظر میگیرم و حدودا قیمت $70 رو به ما نشون میده. از اونجایی که بررسی کردیم زیر ساختای خیلی خوبی داشت، کامیونیتی خیلی قوی داشت و امتیازهای خیلی زیادی کسب کرد، احتمالش هست که در بلند مدت بخواد به $70 برسه. و اما تارگت لو ریسک و مطمئنی که میتونیم برای ارز کیک در نظر بگیریم بر اساس فیبوناچی حدودا قیمت $23 رو در نظر دارم براش. و چرا توکن پنکیک سواپ هم به سبد خودمون اضافه کردیم؟ بنابر دلایلی که در ادامه میگم. بزرگترین صرافی دنیا یعنی بایننس حامی و سرمایه‌گذار پنکیک سواپه. 690,000 نفر این ارز تو واچ لیستشون دارن، یعنی از محبوبیت زیادی برخورداره. بر اساس داده‌های این قسمت تورم خیلی پایینی داره. خیلی مهمه که ماکسیمم ساپلای پایینی داره و سرکیولیتینگ ساپلایش عددی رو به ما داره نشون میده که پتانسیل رشد بسیار زیادی میتونه داشته باشه. کامیونیتی بسیار پرقدرتی داره، 2 میلیون فالوورز داره. از این قسمت میتونیم ببینیم چه کسایی با این ارز همکاری دارن. همونطور که میبینید تعداد زیادی از پروژه‌های معروف بازار با این ارز همکاری دارن. همچنین افراد پرنفوذ بازار CZ مدیر بزرگترین صرافی دنیا، جاستین سال، بنیامین سازنده EGLD پنکیک سواپ رو فالو کردن. این یعنی اینکه اهمیت زیادی برای این ارز قائل شدن. پس در بخش کامیونیتی هم امتیاز خیلی خوبی میگیره. پنکیک سواپ ارز کاربردی و مهمی تو بازار حساب میشه و در زمینه دیفای، اسمارت کانترکت و NFT ها فعالیت میکنه. همچنین با شبکه اپتوس همکاری میکنه و این هم یه نکته مثبتیه در مورد پنکیک سواپ. پنکیک سواپ از نظر TVL امتیاز خیلی خوبی میگیره. هر چقدر این عدد به 0 نزدیکتر باشه امتیاز بیشتری برای اون ارز حساب میشه. همونطور که اینجا میبینید TVL پنکیک سواپ حدوداً 2 برابر مارکت کپشه و این خیلی اهمیت داره که TVL از مارکت کپ بزرگتر باشه. همون نسبت TVL به مارکت کپه. پس از این قسمت هم امتیاز خیلی خوبی میگیره. نکته مهم دیگه که در مورد پنکیک سواپ وجود داره اینه که تعداد هولدرای بسیار زیادی داره. پس از این بخش هم امتیاز خیلی خوبی کسب میکنه. امیدوارم عالی باشید بچه‌ها. خب توضیحات کریپتورافتو رو در مورد این دوتا ارز با هم دیگه شنیدیم و حالا قراره بریم روی چارت و روی چارت از لحاظ تکنیکالی بررسی بکنیم که شرایطشون چطوریه و میتونه نقاط ورودی بهینه رو کجاها در اختیارمون قرار بگذاره که حداقل ورود امن‌تری داشته باشیم، ترجیحاً
پله‌ای. داخل تایم فریم هفتگی من سطوح رو اول مشخص کردم، سطوحی که کریپتولافت بهمون گفته $151 که سقف تاریخیشه و ما در نظر داریم، چون که این دیگه بالاترین قیمتی بوده که ایوکس به خودش دیده، 230 250 و 370. من ترجیح میدم که از فیبوناچی استفاده نکنم تا اونجایی که میتونم، به خاطر اینکه دوست دارم واکنش قیمتی رو به این سطوح ببینم، اون زمانی که قیمت به اینجا میرسه ببینم داره چیکار میکنه و معمولا توی 4 ساعته همین کار انجام میدم و اونجاست که تصمیم میگیرم مقداریشو خارج بشم یا نه. که حالا با هم در تماس هستیم از طریق پیج اینستاگرام و همینجا شاید موقعی که اگه حرکت کردم به این سطوح رسیدن تصمیم میگیریم که میخوایم چی کار بکنیم. تایم فریم هفتگی هستیم، یه حرکتی رو به سمت بالا داشتیم، حرکت دولگه‌ای بوده، این حرکت خوب بوده، پتانسیل داشته که قیمت بتونه قیمت بالاتر رو ببینه و این اتفاق هم افتاده و بعد از اون دوباره اینجا تستی خواسته به این سقف انجام بده، اما یه اتفاق افتاده. بچه‌ها دقت کنید، با وجود این کندلای سعودی متوالی که اینجا داریم ما کف پایینتری به نسبت این کف زدیم و اینجا هم سقف پایینتری به نسبت این سقف زدیم و احتمال اینکه این تله لگ دوم باشه، حالا بر اساس پرسکشن آقای البروکس که توی کانال ترید آموز ما تدریس کردیم بهتون دارم توضیحات رو میدم، اینجا احتمال داره که این تله لگ دوم باشه و این لگ دوم نگیره تازه، یعنی یه حرکتی به سمت بالا نگیری. برای من احتمالش اینجوری بیشتره. از طرف دیگه ببینید با این کندل چه کندل نزولی خوبی هست که ما به سمت پایین گرفتیم، تقریبا نزدیک به 3 تا کندل تونسته پوشش بده. بریم روی ایچیموکو هفتگی ببینیم شرایط روی ایچیموکو هفتگی به چه صورت هست. مهمترین نکته ابر نزولیه که اینجا داریم، یعنی اگر قرار باشه که این حرکت از اینجا شروع بشه بره بالا، من ترجیح میدادم که اینجا ابرم سعودی باشه. از طرف دیگه یه فلت خیلی گنده‌ای داریم که حالا راجع بهش صحبت می‌کنیم. اینجا نکته مثبتی که وجود داره بیرون بودن چیکو اسپن از ابر، اما خب کیجنسن رو روبروش داره. اینجا ترجیح میدادم که به این پایین نمی اومد و این کراس را نمی گرفتیم اینجا. و شرایطی که روی ایچیموکو هست برای تایم فریم هفتگی میتونه به من این هشدار رو بده که اینجا یک فیک بریکات باشه و قیمت بخواد برگرده به زیر ابر. البته کندل این هفته واقعا تاثیرگذار هست برای ما که چه نوع کندل سعودی بسته میشه و ترجیحاً اگر بالای این کلوز بگیریم شرایطی مقدار ایدئال تره. تایم فریم روزانه یه سقف دوقلو اینجا تشکیل داده، بریک به زیر این خط روندش گرفته و احتمال داره که ما یه حرکت اندازه‌گیری بر اساس ارتفاع این سقف دوقلو به سمت پایین انجام بدیم که تارگتش توی این محدوده میشه، یعنی $26. 50% اون تونسته بهش برسه، یعنی این قیمتی که اینجا دیده 50% این ارتفاع کل کار بوده و اگر که قیمت نتونه خودش رو به اینجا برسونه، من فکر میکنم که احتمال این که حتی به $26 برسیم هست، یعنی وجود داره این حالت که ما بیایم پایین و به اینجاها برسیم بر اساس این تارگت اندازه‌گیری و بر اساس اینکه یه سقف دوقلو بوده و بریک گرفته و به اینجا برسه. از طرف دیگه گرفتن این سوینگ لو برای من منطقی به نظر میاد. میتونه قیمت این سوینگ لوها و نقدینگی که پایین اینو وجود داره رو با یه حرکت و یک شادویی که به این ناحیه بزنه بتونه جمع آوری بکنه و بعد به سمت بالا بره. بریم ایچیموکو روزانه رو هم ببینیم. شرایطی که روی ایچیموکو روزانه داریم به چه صورته. بذارید من اینا رو پاک بکنم، فقط اون سطوح رو بگذارم. خب ببینید اینجا ما بریکات به زیر ابر گرفتیم. ابر آیندهمون نزولیه. این میتونه هشدار بهمون بده که بله قیمت میتونه به این فلت مخصوصا همین جایی که هست واکنش بده، به سمت پایین حرکت بکنه. این شرایطی که از لحاظ ایچیموکویی هم داره بهمون هشدار میده. چیکو اسپن رو دقت داشته باشید کجاست. این میتونه بیاد پایین ابر و این رو تثبیت بکنه. تنکانسن تونسته خودش رو در بیاره، ابر تونستن در بیارن و این وضعیتی که وجود داره فعلا به نفع فروشه تا خرید. بریم نقاط ورودی بهینه‌اش رو صحبت کنیم. نقاط ورودی که برای ایوکس میشه در نظر داشت، بچه‌ها اینجا خیلی اگریسیوه، یعنی واقعا من خودم ترجیح نمیدم که اینجا بخوام بای بگیرم. اولین نقطه ورودی من $32. فکر میکنم این سطح، حالا اینجا میتونید ببینید قیمت‌هایی رو که من در نظر دارم. ورود پله‌ای هم خب همیشه تاکید دارم که انجام بدید. $32 32.8 به نظرم موقعیت مناسبیه. یه نقدینگی خوبی اینجا وجود داره. نقطه مطمئن‌تر 30.46 به نظر من اینجا یه نقطه خوبه، چون که یه افیژی هفتگی هم
منطقه پریمیوم اون هست و به نظر من میتونه موقعیت ورودی مطمئن‌تر باشه و بعد از اون 25 تا 26 دلار طبق بالا صحبت‌های قبلی و در نهایت 20 دلار که فکر نمی‌کنم حالا بتونه به اینجاها برسه. واقعا رسیدن به اینجا فکر می‌کنم خارج از اون انتظاریه که میشه داشت. 3 پله ورود، یه دونه اینجا مطمئن‌تر و در نهایت این محدوده. من ایچموکو رو بذارید حذف کنم که دیگه نداشته باشیمش. این 3 تا پله میتونه ورودهای مطمئنی باشه. سعی کنید ورودی دوم رو اولویت بیشتری براش قرار بدید. برای وارد شدن اینجا میتونه مطمئن‌تر باشه و حرکت به سمت بالا اتفاق بیفته، ولی برای ورودی سوم هم یک مقداری فضا بگذارید و نقدینگی قرار بدید. بریم سراغ ارز بعدی. خب بچه‌ها، ارز بعدی که می‌خوایم بررسی کنیم پنکیک سواپ. تایم فریم هفتگی هستیم و ببینیم که شرایطش به چه صورته. اول من یه نمای کلی از این ارز بهتون نشون بدم ببینید که کجا هستیم. سقف تاریخی که داشتیم 44 دلار بوده و بعد از اون قیمت اومده حتی پایین قیمت اولیه خودش قرار گرفته، ولی از لحاظ فاندامنتالی می‌دونیم که ارز خوبیه و از طرف دیگه ببینید که چقدر در کف هستیم. یعنی کفی که به خودش دیده نزدیک به 1 دلار بوده و الان قیمت 2.6 داره. پس واقعا نزدیک به کفه. یعنی شما هر کجایی از اینجا پولی که احتیاج ندارید رو خرید بکنید مسلما در قیمت مناسبی خرید کردید، ولی ما میخوایم که باز هم شرایط بهینه‌تری رو براش پیدا بکنید. یه حرکت سلگی به سمت بالا زده شده، یه تقریبا الگوی ویجی بوده که بعد از اون حرکت به سمت پایین گرفتیم. معمولا الگوی ویج وقتی که چنین حرکت‌هایی رو می‌بینیم برمیگرده و به اون کف خودش یه تاشی انجام میده که اینجا این کارو انجام داده. تا زمانی که پایین این نیای شرایط ایدئاله و به نظر من قرار نیست که قیمت‌های پایین‌تری هم بخواد ببینه. اما این دو حرکت، این دو تا کندلی که توی هفته‌ای گرفتیم واقعا کندل‌های قوی بودن، مخصوصا این یکی، و به نظر میاد که بازم قیمت یه حرکت به سمت پایین بخواد بزنه و برای جمع‌آوری نقدینگی پایین اینجا و همینطور FVG هفتگی که اینجا داریم بخواد پایین بیاد. من فکر می‌کنم که قیمت‌های 1.6 1.7 رو بازم بتونیم ببینیم. بریم ایچموکو هفتگی رو بررسی کنیم، بعداً تایم فریم روزانه رو ببینیم چه خبره. ایچموکو هفتگی شرایطش چطوریه؟ ببینید خواسته ابر رو بریک کنه، برگشته داخل، دو تا کندل نزولی خوب گرفتیم، ابر آینده نزولیه. اینو نشون دهنده اینی که ما احتمال داره باز هم حرکت به سمت پایین بگیریم و یه مقداری نزولی باشیم توی هفته‌های آینده. یعنی این حرکت بیاد اینجاها یه تست بزنه دوباره برگرده پایین. این یه مقداری شرایط برای خرید توی این نقطه برای من سخت میکنه. از طرف دیگه ببینید چندین مقاومت ما اینجا داریم. کیجنسن هست، تنکانسن هست، فلت خیلی خوبی که از اینجا وجود داره. اگر قیمت بخواد از اینجا بره بالا واقعا باید این مقاومت‌های اینجا رو رد بکنه و تقریبا بالای قیمت 3.5 بتونه کلوز بگیره، یک کلوز خوب بگیره و بعدم هفته بعدش هم دوباره یک کلوز مثبت داشته باشیم. فعلا فکر نمی‌کنم که اینجا ما فراتر بریم، یعنی برمیگردیم دوباره به سمت پایین. حالا طبق اون پرایس اکشن هفتگی هم که داشتیم و بهتون گفتم بریم روزانه ببینیم چه خبره. حرکت نزولی خوبی اتفاق افتاده، سایز کندلا به مراتب افزایش پیدا کرده بچه‌ها و این پول بک هم کم کم داره خودش رو تبدیل به تریدینگ رنج میکنه. اما با این پیگیری نزولی که اینجا داریم میگیریم من فکر میکنم که قیمت میتونه به سمت پایین حرکت بکنه. البته روی ایچیموکو یه حالتی اتفاق افتاده، یه الگوی ویشکی اتفاق افتاده که شاید میگم احتمالش 20% که از اینجا ما بتونیم شوت بشیم به سمت بالا، اما باز هم احتمالش میگم 30%. از طرف دیگه ابر نزولی هم برای روزانه داریم. حالا میخوام برم ایچیموکو رو حذف کنم و طبق ایچیموکو شرایطی که از پرایس اکشن داریم نقاط ورودی بهینه و تارگت های احتمالی کیک رو در بیاریم ببینیم که به چه صورته. ببینید بچه‌ها اگه قیمت قرار باشه بیاد پایین، من قیمت 1.9 و 1.5 رو برای ورود ایدئال میدونم، مخصوصا 1.5 که واقعا بعید میدونم بخواد پایینتر از اون بره، شاید در حد یک شادو به این سطح قیمتی بخواد بزنه و برگرده بالا. اینجا برای ورود واقعا عالیه. FVG هفتگی 50% همپوشانی با چیزایی که از ایچیموکو به دست آوردم فکر میکنم شرایطش ایدئال باشه برای ورود، مخصوصا روی 1.5. واقعا قیمت خیلی مناسبی هست براش، ولی اگه اگریسیو هستید اینجا خواستید خرید بکنید به نظر من بهتره که اینجا خریدتون رو نزنید. اگه قیمت اومد این بالای 3.1 تثبیت گرفت ورودی بزنید که دیگه از قیمت جا نمونید. به نظرم اینجا صرفا بای زدن
زیاد ایدئال نیست. یه مقداری میتونه بیاد پایین، یه پله اینجا، یه پله بسیار مطمئنم اینجا. البته تفاوت اینا واقعا در حد $1.5 هم نیست و وای زدن توی این محدوده منطقیه. بریم نقطه خروجیاشو ببینیم کجا هست و کجا ایدئاله که خارج بشیم. برای نقطه خروجی ارز کیک چند تا نقطه رو میتونیم در نظر داشته باشیم. یکی 44 خب واقعا ایدئال، سقف تاریخیشه و رسیدن اونجا هم محتمل حالا طبق توضیحاتی که کریپتورافت بهمون داده. اما من خودم ترجیح میدم $31 در نهایت خارج بشم و به نظرم اینجا برای خروج ایدئاله. 31.6 اینجا همپوشانی FVG داریم، 50% FVG هفتگی هست، سطوحی که از طریق ایچیموکو به دست آوردم و واقعا ایدئال هست برای خارج شدن. از طرف دیگه 22.86 یا 22.8 نزدیک به 23 نقطه خوبیه، هم بر اساس ایچیموکو، هم پرایس اکشن و هم مقداری ICT. اگرم خب سریعتر بخواید خارج بشید، قیمت نزدیک به 14.5 تا 15 اینجا یه نقطه خروجی خوب میتونه باشه برای شما. پس یکیش اینجا میشه، یکیش توی این محدوده، یکیش داخل این محدوده و یکیش هم سقف تاریخی. من خودم ترجیح میدم که توی قیمت 31.68 ازش خارج بشم. الان نزدیک 32 دیگه، شما فرض کنید بین 31 تا $32 جای خوبیه برای خارج شدن. خب بچه‌ها امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. اگر ویدیوهای ما رو دارید استفاده می‌کنید حتما یه لایک بگذارید، یه کامنت برامون بگذارید، چون که این به روند فعالیت کانال خیلی کمک می‌کنه و به ما انگیزه میده که این ویدیوها رو برای شما آماده بکنیم. در تماسیم، ترید آموز و کریپتولافتا برای شما ویدیوهای فوق‌العاده عالی رو تهیه می‌کنه. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته